دلنشین و خواندنی بودند، اما سرشار از غمی بودند که بازگو کردنش برایم سخت بود. غمی که همه ما داریم، غم ایرانی بودن. شاهرخ مسکوب اینگونه دلتنگیش را بازگو می کند: ایران عزیزم، ایران جاهل ظالم، ایران کوههای بلند، بیابانهای سوخته و آفتاب وحشی و رفتگان و ماندگان عزیز، دلم برایت تنگ شده، خیلی تنگ شده، ای بی وفای ناکس دور. با این بیداد تبهکاران، وای به حال آیندگان. در مقدمه روزها در راه خطاب به خواننده می نویسد که این یادداشت‌ها در خلوت به روی کاغذ می آمد و در آن حال جز من کسی با من نبود. تا آنجا که می توانستم نادانی‌ها و ناتوانی‌هایم را پنهان نکردم. کوشیدم تا به خودم کمتر دروغ بگویم و از حقیقت نهراسم. به نظر من این نهایت خود بودن است، کسی که نادانی و ناتوانی‌هایش را پنهان نمی کند. انسان خودساخته همیشگی. نوشتن راهی برای دیدن و شناخت خود. مسکوب در سال 42 یادداشت‌ها را آغاز می کند